خب، سلام، شب همگی خوش. امیدوارم که حال همه خوب باشه. بابک، مهدی، رضا که فعلا دارین میبینین. فقط من یه چیزی رو دارم تست میکنم. یوتیوب یه قابلیت جدید آورده. بله، اصلا جالب نیست. کارش اینه که همزمان هم میتونی روی شورت، یعنی فرمش شورت ویدیو لایو تو نشون بدی و اینکه هم توی این حالت. من تیکش رو زدم، اینجا زده بود که جدید دوال استریم، ولی خب مسئله اینه که فقط این وسط تصویر رو میاد میندازه روی شورت. یعنی خود من که الان این طرفم، بذار ببینم خودم رو با بکشم اینور درسته. اینجا اگه خودم بکشم اینجوری میفتم توی تصویر شورت ویدیو، ولی نمیدونم. حالا موقتا این سری روشنش کردم ببینم اصلا جواب میده، به درد میخوره، کاری و را میندازه یا خیر. میخوام خودمو بندازم همینجا یا چی، یا بندازم این وسط پایین. نظر شما چیه؟ بنویسین که شروع کنیم بریم ببینیم که اولین این یه فصل میخوام درست کنم تقریبا، یعنی که فصل به فصل، مثلا چند تا ویدیوی خیلی کوتاه و اینجوری آموزش تخصصی دانشگاهی و برق و الکترونیک و اینا نیست. یه آموزشیه که خیلی خیلی بذار باشه شاید که من یه آموزش خیلی چجوری بگم، یه آموزشیه که خیلی میخوام سعی کنم به زبون خیلی ساده توضیح بدم که اگه مثلا یه کسی که اصلا هیچ ایده ای راجع به این کار اصلا نداره بتونه اون آدمو حالا علاقه‌مند کنه، جذب کنه، یا یکی هست که دنبال مثلا سن کمه میخواد تازه شروع کنه، یه ذره جذاب باشه واسه همه. یکی هم که حالا تو چه میدونم 40-50 سالگی کانال منو که فقط زدن از بیشترین بازدیدم از 35 سال تا به بالا. زیر 35 اصلا نمیدونم چرا کانال من خیلی کم ویو داره، ولی اونش هم مهم نیست. ولی در کل میخوام یه جوری سعی کنم تو این سیستم رو توضیح بدم، این کار رو، که هم اونی که تا حالا هیچ وقت کار نکرده علاقمند شه، هم به درد اونی که داره کار میکنه یا الان میخواد یاد بگیره بخوره. یعنی زیاد بخوای تخصصی حالا بری توی عمق نقشه خونی و برق و چه میدونم الکترونیک و اینا، یه جوری حوصله سربره. خیلی خیلی دمت گرم مهدی، 16 سالته. خب دیگه تو از همون چند درصدی هستی که نه اینکه اصلا زیر 35 سال بیو نداره، ولی بیشتر توی این آنالیتیکس کانال میزنه که چیز بیشتر بالای 35 ساله. حالا پس خودمو میذارم همینجا این وسط بمونه فعلا موقتا توی این ویدیو، ببینم که بعدن چی میشه. کاش اگه مثلا یوتیوب بیاد اون آپشن اضافه کنی که بتونی همزمان این دوتا رو جدا جدا ادیت کنی، سورس های ویدیو رو، یعنی توی شورت بذاری خودتو وسط، توی ویدیوی کامل خودتو بذاری اون گوشه، شاید بهتر باشه. حالا ولی هدف آموزش اینه که خیلی زبان ساده، خیلی خیلی پیش پا افتاده، جوری که اکثرا متوجه بشن، کسی که هیچ سررشته‌ای هم تو این کار نداره بتونه جذبش کنه و حوصله سربر نباشه. بیشترم حالت تجربیه، نه کاغذ خودکاری و کتاب دفتری. من زیاد با این سیستم درس خوندن، یعنی این سیستم
عجیب آموزشی خودمون مشکل داره. حالا جای دیگه که من درس نخوندم، ایرانش درس خوندم، اونم هزار تا مشکل داشت. برنامه نویسی و شما وقتی میای شروع کنی رو کاغذ می نویسی دیگه باید بری تا تهش رو بخونی که چقدر همه چیز مشکل داره. این یه نکته، این که همه چیز قرار خیلی ساده باشه. نکته دوم این که هر سوالی که همون لحظه که داریم میریم جلو واسهتون پیش میاد حتما بنویسین، چون که یه آموزش کامل میشه. بعد سیوش میکنم، مثل بقیه ویدیوها واسه خودش یه پلیلیست جدا داره. پلیلیستش هم اسمش ایندیگوه به خاطر رنگش. حالا سعی میکنم هر فصل و هر چیزی رو که توضیح میدم یه رنگ خاصی واسه بک‌گراند تامنیل ها در نظر بگیرم که بعدا میخواین پیدا کنین طبق اون رنگ و اینا بتونید راحت تر توی تامنیل ها پیدا کنید. این سری فصل آموزشی، حالا ببینم چند تا ویدیو میشه، ایندیگو رنگش همونجور که تامنیل رو دیدی و پلیلیست خودش هم داره، همیشه هم در دسترسه. توی اینجا الان توی این ویدیو میخوایم چند تا چیزو با هم دیگه یاد بگیریم. اینی که زمانی که یه دونه مادربرد میاد برای شما، من اینو ببرم بالا. خب اینی که شما از لحظه‌ای که یه دونه مادربرد میاد دستتون چجوری قدم به قدم بتونید مشکل رو پیدا کنید. حالا در نهایت تعمیرشه که تعمیرش خودش یه داستان دیگه است که اون میشه یه ویدیو دیگه، ولی اول ما میخوایم بدونیم که چجوری از طریق بورد ویو، به این نقشه ها میگن بورد ویو، به این نقشه ای که پی دی اف اینور داریم میگن شماتیک، چطوری از این دوتا نقشه و مولتیمترتون و اون تجربه حالا یا هر چیزی که دارین بتونید در نهایت برسیم به این که ای به یه بورد رو پیدا کنید و حالا دیگه بعدش هم تعمیر و اینجور چیزاش. پس هدف توی این ویدیو اینه. خب قدم اول چیه داستان؟ بریم سر اصل مطلب دیگه. شما همیشه دو تا نقشه داریم. یه نقشه داری که بورد ویو بهش میگن، فرمت های مثلا BRD خیلی مشهور هستن که با اوپن بورد ویو یه نرم افزاری هست به اسم اوپن بورد ویو. این نرم افزار میای نقشه تو باز میکنی. یه نقشه دیگه هم داری که بهش میگن شماتیک که میشه شمای اون یعنی مقدارها، اندازه ها، اینی که ورودی ها از چه سمت میاد، خروجی ها باید چطوری باشه، جریاناش چجوریه، ولتاژاش چجوریه. دیتیل بورد ویو رو معمولا شما روی یه فایل پی دی اف در کنارش، معمولا مثلا اوپن بورد ویو این نرم افزار که شما باز میکنی، اگه فایل پی دی افت با همون اسم توی همون فولدر باشه اتوماتیک واسه شماتیک پی دی اف دیتا رو زمانی که اوپن یعنی بورد ویوش و بی آر دی فایلش رو باز میکنی شماتیکش هم بغلش اتوماتیک باز میشه. ایول ایده خوبیه، مخلصم. خب حالا مثلا به طور مثال ما اینجا اومدیم یه دونه بورد ویو باز کردیم. آره یه دونه بورد ویو رو باز کردیم. اینجا یه مولتیمت داریم، یه دونه بورد A1706 داریم، مکبوک پرو 2016 یا 17 2016 17. این دستگاه رو داریم، آب خوردگی داره به طور مثال. و اینجا هم بورد ویوی همین مدل هست. معمولا یه دونه سریال نامبر هم روی بورد دارن علاوه بر مدل نامبری که دارن. بوردهای مکبوک ها یه دونه سریال نامبر هم دارن، به این به طور مثال اینجا نوشته شده. اینجا من برای شما زوم میکنم که دقیقا ببینید داستان چیه. میشه 820 خط تیره 20923 A. این میشه مدل نامبر این بورد. چون مثلا یه وقت میبینید از سری مکبوک مثلا 13 اینچ 2016 2017
با کانفیگای مختلف، پروسسور، رم یا هارد مختلف، یه وقت میبینید شماره سریال بوردها با هم دیگه فرق میکنن. حالا در یه حالتهای خیلی جزئی بورد ویو هاشون و شماتیک هاشون هم فرق میکنن، ولی معمولا 90% مواقع یه شکل. حالا مثلا توی یه سری مدل های قدیمی تر اینجوریه که بعضی هاشون، البته روی ویندوز ها این بیشتر این اتفاق میفته که بعضی ها مثلا چیپ گرافیک جدا دارن، بعضیا چیپ گرافیک جدا ندارن، با روی سی پی یو. اینا شماتیکاش یه فرق میکنه. حالا مثلا یه سری سی دی درایو داشتن، یه سری نداشتن، کابلا جاهاشون فرق میکرد. روی پلی استیشن هم دقیقا به همین صورته. پلی استیشن های قدیمی که دیجیتال هستن، یعنی اون فت بزرگا دیجیتال ها، یه سری کانکتورها ندارن و اونایی که سی دی میخورن، یعنی دیسک میخورن، هنوز من میگم سی دی، اونایی که دیسک میخورن یه سری کانکتورهای اضافه و قطعات اضافه تری روی بوردشون هست که روی حالت دیجیتال فقط جاهاش خالیه. یعنی بوردها معمولا یه جور تولید میشن، حالا در نهایت رمشون، حافظه هاشون اینا متفاوته. اینم شد این نکته که سریال نامبر رو چجوری پیدا کنید که دقیقا همون بورد ویو خودتون رو داشته باشین. و این میشه یکی از اصلی ترین چیزهایی که شما واسه ایبیابی یه دونه بورد نیاز دارین. حالا شماتیک فرقش با بورد ویو چیه؟ ببین، بورد ویو رو میتونی اینجوری در نظر بگیری که مثلا گوگل مپه، مثلا نقشه مثلا خیابونا و ایناه که میدونی مثلا بیمارستان اینجا، چه میدونم پلیس استیشن اینجا، خونت اینجا، مغازه اینجا، سوپرمارکت. اینا لوکیشن ها رو میتونی با مثل بورد ویو، مثل گوگل مپ، اینا میتونی لوکیشن ها رو پیدا کنی. فرقش با شماتیک چیه؟ شماتیک میشه مثلا نقشه، مثلا نقشه برق شهریه که مثلا سیمکشی ها چه شکلیه، برقا کجاه، برق فشار قوی کجاه، برق مثلا مترو چجوریه سیستمش، چه میدونم. یعنی موقعیت فیزیکی رو تو میتونی، چیپ تو موقعیت فیزیکیشو روی بورد ویو ببینی و دیتیل اون چیپ رو، اینکه پایه ها به کجاها متصلن، مسیرها چیه رو میای روی شماتیک میبینی. مثلا به طور مثال شما یه دونه چیپ، مثلا یه دونه آیسی تغذیه داری که آیسی تغذیه یه سری ورودی داره، یه سری برق واره، یه مسیرهایی مثل از به عنوان ولتاژ اینا برق وارد میشه و از این چیپ، از این PMU، PMIC، پاور منیجمنت، یه سری خروجی های ولتاژ داری. مثلا چه میدونم 3 ولت وارد میشه، 5 ولت خارج، 5 ولت وارد میشه، 3 ولت خارج میشه و اینا. که زمانی که مثلا، حالا کوتاه بخوام توضیحم بدم، مثلا زمانی که این چیپ پاورت خرابه، میبینی که 3.3 ولت توی مسیری داره وارد میشه، خروجی که داره مثلا ولتاژ میفرسته به یه جایی، مسیرش رو پیدا میکنی روی شماتیکت زده مثلا 3 ولت یا 1.8 ولت داره از اینجا خارج میشه. بعد زمانی که دستگاه رو به برق وصل میکنی، میای خروجی ولتاژ رو اندازه میگیری، میبینی ولتاژ خروجی رو نداری. یعنی ولتاژ ورودی به پاور منیجمنت تو داری، به پی ام یو تو داری، به پی ام آی سی تو داری، حالا هر چیزی، و خروجی رو نداری که متوجه میشی این چیپ خراب شده، از کار افتاده و ولتاژ وارد میشه ولی ولتاژ خروجی نداری. به طور مثال که این لاین ها و این ولتاژ های متغیر و این پایه ها که معمولا با خازن ها، چه میدونم دیود ها، چیزایی که دور، قطعاتی که دور هر چیپ هست، اینا میتونی بعضی وقتا پایه ها رو، پوینت های مشخص داری روی بوردت، میتونی از اونجا تست بگیری. به طور مثال اینجا ببین، ما اینجا یه نقطه های زردی داریم، میبینید اینا همین مسیرهایی هستن. به طور مثال اینجا من چون بیشتر دارم امروز روی نقش و اینا توضیح میدم، دیگه تصویر این دوتا دوربینم رو بزرگ نمی کنم، در همین حد فهم کنم کافیه. خب پس یه دونه پنس بیارم. خب ببین مثلا به طور مثال اینجا این پایه تو داری، اینجا این پایه
این پایه مسیرش اومده اینجا اومده اینجا، یعنی شما زمانی که یه چیپ روی این هست یا یه دونه هر قطعه‌ای که روی این هست، خب پایت رو مستقیم نمیتونی اندازه گیری کنی، میای از این نقطه‌ای که واسه تست گذاشتن استفاده میکنی. حالا بستگی به بردش هم داره و همه بردها اینو ندارن، ولی تا حدودی مثلا اینه داستان. یا اینکه مثلا یه سری چیپ ها هستن، ببین مثلا شما خروجیات و مسیرهاتو داری از اینجا، میبینی این مسیرها رو، تهش این لاینه دیگه، اینا تهش یه نقطه هایی هم گذاشته که زمانی که مثلا پایت کنده میشه سیم کشی تو از اینجا انجام میدی. اینا هم بعضی وقتا تهشون رو میتونی به تراشی اندازه گیری کنی. حالا جدیدن چیزای ایکس ری هم اومده، بعضی وقتا که مثلا یه چیپ زیرش دو تا پایه به هم میچسبه شورت میشه، یه سری دوربینای اومده با اشعه ایکس فکر میکنم کار میکنه که تو میتونی زیر چیپ رو ببینی، یعنی بدونی که این چیپ رو برداری میتونی ببینی زیرش پایه هات به هم دیگه چسبیدن یا نه. این هم هست، ولی خب روش اندازه‌گیریش اینه. بعد همه جا هم داری اینا رو، یعنی توی هر قطعه‌ای بخوای نگاه کنی، به طور مثال این قطعه رو بخوای نگاه کنی اینجا، یا میتونی از اینجا استفاده کنی واسه اندازه گیری، یا مثلا هر کدوم به یه دیود، به یه خازن، به یه ترانزیستوری متصل هستن که بتونی از طریق اینا اندازه گیریاتو انجام بدی. اینم یه روش دیگه که بخوای یعنی اینم روششه که بخوای پایت رو ببینی، چون وقتی چیپ میشه، مثلا به طور مثال یه دونه چیپ داری شما، مثلا به طور مثال شما میخوای اندازه ببینی این پایه پی پی VCCS0 سی پیو، این مثلا اینو که نمیتونی زیر سی پیو بیای ببینی داره درست عمل میکنه یا نه، یا ولتاژش و اینا رو اندازه‌گیری کنی. میبینی که این مسیرش روی بورد ویو کدومه، میای مثلا دوتا خازنی که بالاشه از این طریق، از این دوتا میتونی سالم بودن یا شورت نبودن این پینت هم، این پایت هم متوجه بشی که عملکردش درسته یا نه، یا مشکل مثلا اینه که اینجا شورت شده، یا وقتی که این دوتا رو خارج میکنی میبینی مسیر همچنان شورت هست. حالا اینا دیگه میره توی دیتیل، ولی اینجوریه روش اندازه گیری. پس شد این. و نکته دیگه، آره این میشه دیگه ارتباط بین پایه ها و اینا. اندازه ها هم که روی هر پایه ای که بزنید، به طور مثال اینجا داره به شما میگه C 1028. این شماره گذاری ها هم معمولا با اون چیپ هایی که در ارتباطه تا حدودی یکیه. یعنی شما مثلا یه دونه چیپ داری اینجا U2420، معمولا خازنایی که هر قطعه‌ای که بهش ربط داره همون با عدد 24ش داره شروع میشه، مثلا اینم دوباره 24 33. میدونی که ربط این میشه دیگه به اینجا، میدونی اینم مثلا 25، میبینی اینجا واسه 26 که میشه مال این یکی، 25 دوباره مثلا می اینجا میبینی 25 32 گذاشته واسه این قسمت. ربطشون هم اینجوری از رو شماره هاشون. روی هر پایه هم که کلیک کنی ببین اینجا مثلا تا حدودی اسمشو بهت گفته که اینجا شما متوجه میشی که روی S3 اینجا یه مسیر 1.2 ولت، 1 V2 یعنی 1.2 ولت دیگه. که بخوای روی شماتیکت هم پیداش کنی، اینجا PDF سرچ رو که بزنی روی شماتیک واسط پیداش میکنه که این قطعه اینجا 24 23 اندازش هم واسط داره و میگه به صورت موازی یا هر جوری با کدوم قطعات دیگه در ارتباطه. و اینا مثلا دارن بهت میگه که 1.2 ولت SS وارد میشه، مسیر این شکلیه، میاد با این خازن ها در ارتباطه، یعنی میره از این خازن ها رد میشه، این طرفش به گراوند وصل میشه همشون. پایه دوم که میبینید پایه دوتون گراوند هست و ادامه داستان. اگر متوجه نمیشید یا من بد توضیح میدم یا هر چیزی، میتونید به هم بگین که یه جور دیگه ای توضیح بدم، یا مشکلی اگر هست به من بگین که بتونم درستش کنم. تا اینجا اومدیم، اگر نه که ادامه بدیم. خب اینم از این. پس شد تفاوت بورد ویو و شماتیک. سلام، بورد ویو و شماتیک چطوری به هم وصل شدن؟ اینو اولش توضیح دادم. اگر شما زمانی که
دیتایی که دارین میگیرین، یعنی نقشه‌ای که دارین میگیرین و PDF تون و نرم افزاری که دارین استفاده میکنین. مثلا من دارم از اوپن بورد ویو استفاده میکنم. اوپن بورد ویو زمانی که توی یه دونه فولدر یه دونه بورد ویو داری و شماتیکشو گذاشتی بغلش یه اسم یه شکلم دارن، زمانی که بورد ویو رو باز میکنی اتوماتیک PDF دیتای شماتیک هم باهاش باز میکنه واسط و اینجوری به هم متصل میشه. این قابلیت رو معمولا نرم افزارهای بورد ویو دارن. حالا تو از اوپن بورد ویو اگه استفاده کنی این حالت رو داره اتوماتیک تو خودش. معمولا باید بیشتر اسمشون یکی باشه دیگه. مثلا اینجا اسم این اسم که این بالا هم نوشته با اینی که این طرفه یکیه. خب این شد قسمت نقشه ها و تفاوتشون با هم. حالا زمانی که شما بورد ویوتون و شماتیکتون رو باز میکنید یه سری نماد توشون میبینید و این نمادها هر کدوم معنیهای خودشو داره. مثلا به طور مثال اینجا نوشته C، بعد اینجا نوشته مثلا U، حالا اینجا هم بتونم بهتون نشون بدم، اینجا نوشته R، اینجا دوباره U داریم، D داریم، L داریم. خب اینا یعنی چی؟ مقاومت ها رو با R نشون میدن. رزیستر جریان الکتریکی رو اینا میاد محدود میکنه. به طور مثال ما یه دونه R پیدا کنیم اینجا R 7433. R ها معمولا هم دو طرفشون بازن دیگه چون که داره جریان رو محدود میکنه و خب ببخشید. خب ببین مثلا یه طرف این مقاومت به CPUGT سویچ SV3 وصله، اون طرفش به SNUB که اینم هست دوباره به این خازن وصله و اینم که وقتی نوشته 7438 شما میدونی 74 اینجا L 74 داری، دوباره اینجا U 74 داری، میبینی اینا همه 74 هن. دوباره اینجا یه L 74 داری، دوباره اینجا یه R 74 C داری. اینا همه پایه ها مثلا هر کدومشون به یه طرفی میره، ولی اینایی که اطراف CPU هستن معمولا واسه خود CPU هن دیگه. و دوباره اینجا یه دونه آر دیگه داری، میبینی مسیرها اینجوری اینو میده به این طرفش گراونده، دوباره این همینطور اینو میده به این از اینجا دوباره پایه گراوند داره، پایه 5 ولت داره SSF و این میشه مقاومت. پس کارش اینه که جریان الکتریکی رو میاد محدود میکنه. بعدش کپاسیتور دارین یا خازن دارین یا کندنزاتور آلمانیش. کارش اینه که انرژی الکتریکی رو میاد تو خودش ذخیره میکنه و نوسانهای ولتاژ رو فیلتر میکنه که معمولا یه سرش هم گراوند هست و یه سرش اون مسیریه که به طور مثال VCC GTS 0 CPU از این خازن رد میشه، از این کندنساتور کپاسیتور رد میشه. نمیدونم انگلیسی بگم اینا رو فارسی بگم، آخه نمادها همه این شماتیکا انگلیسی هن دیگه، به نظرم اینجوریش هم یاد بگیریم خوبه. خب پس این شد کار خازن. بعد سلف داریم یا کویل داریم یا اینداکتور داریم. کار این چیه؟ میاد انرژی رو توی میدان مغناطیسی ذخیره میکنه و با تغییرات ناگهانی، اینجا همه رو نوشتم که یادم نره اینجوری تایتل وار بگم که موضوع از دستم خارج داشت.
میاد انرژی رو توی میدان مغناطیسی ذخیره میکنه و با تغییرات ناگهانی جریان مخالفت میکنه. یعنی که یهو زیاد یهو کم، به زبان ساده میاد میگه نو شما حق نداری اینجا رد شی. به طور مثال این قطعه شکلشون، حالا بذار ببینم سلف، بیا این سلف، حالا بستگی به بردم داره دیگه. البته یکی از کاربردهای خازن فیلتر کردن. آره دیگه گفتم انرژی الکتریکی رو تو خودش نگه میداره، نوسانات ولتاژ رو فیلتر میکنه. منظورتون متوجه نشد؟ خب این آقا بفرمایید R22. اینایی که میبینید اینا بالای سی پی یو هن. حالا اینا روش این که چجوری اندازه گیری هم بکنیدم بهتون میگم. اینجا دوباره خازن داریم، اینا 2 تا پایه. حالا ببینید دیگه بستگی داره به اینکه کجای برد هست، ارتباطش با چه چیپایه. با L نمایشش میدن، با آردی هم فکر میکنم توی بعضی نقشه ها دیدم. آره. بعدش میشه قطعه بعدیمون دیوده. دیودها بریم ببینیم که چی داریم. دیود قطعه بعدی میشه دیود. ببینیم اینجا کنترل F رو میزنیم. خب دیود کارش اینه که میذاره جریان فقط در یک جهت عبور کنه. و به طور مثال اینجا ما یه دیودی داریم که واسه یو اس بی وی باسمونه و 20 ولته، D3302 و جاشم میشه D33. ببینم بغل این چیپمون ایناشش. حالا دیود شکل‌های مختلفی هم داره، ولی بذار ببینم این وره نقش این ورش الان. آره دیگه. خب ما 2 تا چیپ داریم اینجا. این فکر کنم ورژن این یه ذره فرق میکنه. این طرفشو ببینم. خب این ولی همینه دیگه، چرا فرق کنه؟ نه این همینه دیگه. ببین این دیود، من یه ذره دارم اینجا بد میبینم. آره اینجا F هم که فیوز ها هستن. اینم F1. اینا F های خیلی فیوز های خیلی مهمی هستن. فیوز هم که دیگه میدونید دیگه، فیوز هم کارش زیشغون فیوز جریان قطع میکنه. ببین اینجا مثلا 2 تا پایه این میره به یکیش به یو اس بی کنترلر ما. اینجا این آی سی شارژ دستگاهه که برق و سویچ میکنه، مثلا 5 ولت، 15 ولت، 20 ولت فست شارژ، مثلا پی دی شارژر پی دی. کار این یو اس بی کنترلره که اینا چند ویدیو واسه تعمیرش، مشکلاتش، اینکه به هم متصل هستن و چیزای دیگه ساخته شده. فیوز هم که این همه اینا یه دونه فیوز هم بغلشون دارن که یه 22 ولت 24 ولت شدن وارد شد اولین نابود میشه. خب اینم پس شد دیود. حالا دیود شکل‌های مختلفی هم داره دیگه، حالا ولی این ما میدونیم که این یه پایه این ورش یه
که میشه پایه دومش. ببین اینجا یه دونه نقطه هم واسط گذاشته، از این ورم میتونی اندازه گیریش کنی. مشخص اینجا، آره از این برم میتونی اندازه گیری کنی، چون که پای زیرش یعنی مثل خازن نیست که بتونی پایش رو اندازه بگیری، میتونی از اینجا استفاده کنی، پای دومش رو اندازه بگیری. این هم شد دیود ها. بعدش یه سری چیزا هم هستن مثلا ترانزیستور که یه تقویت به عنوان تقویت کننده سیگنال ماسفت هستن که ماسفت ها مثلا با کیو نشونشون میدن. اینجا مثلا به طور مثال این ماسفت ما که دوتا پایه گراوند داره، پی پی باس G3H اینجا رد میشه. حالا راجع به پی پی باس ها، پی پی G3H توی مدل های جدید دیگه G3H نیست، AON always on. آره این مهمترین مسیر پی پی باس. و یه مسیر دیگه هم داریم، حالا که تا اینجا هستیم اینم توضیح بدم واسهتون. G3H آره خب این مسیرهای G3H، یعنی این پی پی باس G3H مهمترین مسیر رو برق لپتاپ ها. ببین به کجاها متصله، میبینی این مهمترین اتوبان اصلی برق و روشن شدن دستگاه ها اینه. حالا توی مدل های جدیدتر اسمش شده، لپتاپ های جدیدتر یعنی مکبوک های جدیدتر، حالا چون این برد مکبوکه شده پی پی باس، به جای این نوشتن AON always on. آره و اینم میشه Q یا همون ماسفت که همون ترانزیستور پیشرفته است که واسه سویچ سریع و مدیریت توان استفاده میشه روی بوردها. و شکلش هم اینه دیگه، به طور مثال اینو اگه بخوایم روی چیز پیدا کنیم، این ماسفت رو میشه این میشه ماسفت ما. این بعدش هم که آیسی ها هستن که خود همه آیسی ها یه سری هزاران میلیون ها قطعه است از همین قطعات توی مثلا بسته بندی. مثلا چیپ به این گندگی رو که میبینید، یا مثلا چیپ وای فای اینا رو که میبینید، اینا رو که آروم آروم بتراشین بتونید برید پایین، همینجوری میبینی هزاران که در اقراقه، ولی همینجوری لایه و قطعه پر قطعه است توی خودشون. مثلا همین واسه اینا رو که بلند میکنن یا میذارن روی برد یا میخوان از روی برد جدا کنن، زمانی که حرارتشون خیلی بالاه نباید بیفته، ضربه شدید نباید بخوره، کج نباید بشن، ترک نباید بخورن، وگرنه دیگه کار نمیکنن. خب اینم یه حالت کلی این که بفهمین علامت ها L و Q و C و اینا چیه. چیز دیگه هم نداریم. IC ها و چیپ ها هم که با U نمایش داده میشن معمولاً. این دیگه بستگی به اون شماتیک و اون بورد ویویی که شما داری باش کار میکنین که از چه کدوم شرکت داره، ولی اکثر موارد از همین نمادها دارن استفاده میکنن. GND هم که همون گراونده دیگه. این پایه هم همه شماره دارن که اینجوری میتونید از روی شماره هاشون و اینکه بالا و پایین بوردتون چه شکلیه، این از این شماره ها میتونید توی شماتیکتون پیدا کنید. به طور مثال این پایه ها رو که ببینید هر پایه مثلا قرار ورودیه یا خروجیه و اینکه مثلا 6 دهم ولت یا هر چیز دیگه ای رو میتونید اینجوری از روی هر پایه دقیقا پیدا کنید. خب
بعدش هم این که یه سری اسم هایی هم دارن دیگه. حالا مثلا به جز اون پی پی باس G3H، اون Hش مثلا به خاطر هات گذاشتن که همیشه فعاله، که حالا روی مدل های جدید کردنش AON always on، اونم به خاطر همیشه فعال بودنشه. این اسمایی که زیر اینا می نویسن حالا توی این یه نقشه کمتره، ولی معمولا اینجا هم یه سری دیتا ها به شما میده که مثلا توی لایه 0 مثلا 3.3 ولت سی پی یو unconnected، مثلا سی پی یو دوباره gain out، دوباره این و computing HS، یا به طور مثال لایه 4 5 ولت. این اسم ها کارایش اینه. اینجا مثلا 5 ولتمونه. دوباره میایم پایین تر، بریم مثلا ببینیم رم ها 6 ولت لایه 3 مموری. این اسم هم مهمن دیگه. مثلا زمانی که دستگاه روشن میشه برق ارسال میشه به هر قطعه و یه ارسال داریم و یه جواب داریم از هر کدوم، که مثلا ولتاژ رو میفرسته برمیگرده بهش، خب رم سالمه. بعدی ارسال واسه چیپ حافظه برگشت، خب حافظه سالمه. ارسال واسه سی پی یو برگشت، خب سی پی یو سالمه، دستگاه روشن میشه. این اس ها واسه این لایه ها. مثلا رم الان میبینید که همیشه اینجا نوشته SS 1.2 ولت SS 1.2 ولت SS، مموری کپ 1.8 ولت SS مموری 1.8 ولت. معمولا هم چند تا اینا مثلا اینا با هم متصل هستن. اینا مثلا پایه های آن کانکتد هستن، اینا به جای وصل نیستن. یعنی زمانی که شما چیپت رو برمی‌داری می‌بینی پدهای روی بوردت کنده شده، اگه می‌بینی مثلا آن کانکتد هست میتونی اصلا خیلی راحت، یا گراوند هست خیلی راحت بی خیالش بشی و اینا رو لازم نیست سیم کشی کنی. دوباره آره اینجا مموری ها رو داریم. بعد اینجا خود سی پی یو مون رو داریم که اینجا مثلا به خود مموری سیگنال میفرسته. اینجا همینطور. دوباره بیایم ببینیم پایه هاش چی هن. SS0 سی پی یو هم دیگه میشه VCC و دیگه این هم داستان هایی که خود سی پی یو داره. این مثلا میشه SS0. بعد SS3 داریم که میشه شد رم. اینجا مثلا میایم ببینیم وای فای چه خبره. خب اینجا هم هیچی. بذار ببینم ننده ها کجا هستن. خب اینم حافظه دستگاه، چیپ نندمون که اینم ارتباطاتش با بقیه مسیرها رو میتونی پیدا کنی. اینجا مثلا VCC نندمونه که میشه 2.7 ولتاژ PP3 V3 3.3 ولت 2.7 نند VCC. حالا اینو مثلا به طور مثال میزنی PDF سرچ، میاد اینجا بهت میگه که U9120 پایه هاش داستانشون چیه و خروجیش به کجا و اندازه هاش. اینا رو دیگه میتونید از روی نقشه ببینید. نند 64 گیگابایت 2.8 ولت. این داستان ها روشون نوشته. پس شد اینم از این که
مثلا اینجا این پایه اومده به 30 91 24 25 26 33 که بعد یکی از اینا اگه خراب باشه شورت میشه. بعد شما با حواستون باشه که واسه پیدا کردن شورت روی این مسیری که مثلا 2.8 ولت اگر هست نه یا 3 ولت برق تزریق کنی که اون قطعه داغ شه بخوای پیداش کنی. نسبت به هر لاین جداه. لاین دیتا مثلا تزریق ولتاژ نمیتونی انجام بدی، یعنی نه اینکه نتونی ولی خب اون دیگه داستان خودشو داره پیدا کردنش. حالا ما بیشتر داریم امروز نقشه و این داستانها رو برطرف میکنیم، اونا رو حالا توی ویدیوهای دیگه توضیح میدم. آها یه علامت دیگه هم که اینجا جامون جی هست که کانکتورها هستن، مثلا کانکتور باتری، کانکتور چه میدونم کیبورد، کانکتور ترک پد، اینا رو با جی نمایش میدن. خطوط آبی روی بورد ویو چی هستن؟ کدوم خطوط آبی؟ منظورت کدوم خطوطه؟ این خط آبی رو میگی؟ ببین ما اینجا یه خط قرمز داریم که این طرف برد رو نشون میده. اگه منظورت اینه، این خط که زمانی که میشه آبی یعنی داره میگه اتصال رو پشت برده. آها اگه منظورت همینه که این قرمز یعنی همین ور برد ارتباط داره با این پایه، وقتی داره آبی نشونش میده یعنی که این قطعه با یه توی این لوکیشن ولی پشت برده. یعنی اینجا که اینجا میبینی نقطه رو، پشت برد که بری میبینی که منظورش میشه این طرف، میشه اینجا. دوباره این ور آبیش یعنی پشت برد، میای پشت برد میشه این طرف. فرقشون اینه. اینم بستگی داره اینکه تنظیمات رنگ و اینا رو چجوری درست کرده باشه. ولی این فقط جلو و پشت برد. خب پس متوجه شدیم که توضیحات اینا چیه. این اسمایی که نوشته زیرشون هر کدومش هم نمیدونید، اسما رو نمیتونید بخونید، خیلی راحت کپی پیستش کن بده به یه هوش مصنوعی چیزی بگو منظور این چیه. مثلا این منظور این نند، این توضیحاتی که واسه این خازنی که به نندمون به چیپ حافظمون ارتباط داره منظورش چیه بهت میگه. اینم شد این داستان. یا مثلا یه لاین مهم دیگه است SMC reset که در حالت مثلا لو فعال میشه که می نویسن SMC underline reset underline L. تا حدودی هم میتونی از این نوشته های زیرشون بفهمی مسیر چیه دیگه. این مثلا میای میرسی به این قطعه میبینیم شورت شده، میدونی که خب یه داستانی با چیپ حافظ است که بهشون میگن سیگنال نیم به این اسما یا نت. خب حالا میریم سر اینکه این قطعه ها رو با مولتیمتر چجوری اندازه بگیریم. حدودی نه خیلی تخصصی. من یه آبی بخورم و برگردیم. این لحظه کف کردم. خب اینم از این. حالا این به طور مثال یه مولتیمتر دیجیتال داریم ما اینجا که میخوایم از طریق این مولتیمتر دیجیتالمون بیایم ببینیم که مثلا فلان مسیر سالمه، سالم نیست. یه سری مسیرها رو ما میایم در حالت متصل به برق تست میکنیم که بخوایم ولتاژ و اینا رو در بیاریم. یه سری مسیرها زمانی که به برق وصل باشه اصلا خطاه، اصلا عدد اصلا کلا چرت و پرت میشه، همه چی نمیتونی اندازه گیری کنی، مثلا مقاومت ها و اینا. خب حالا شما میای چی کار میکنی؟
مثلا بریم یه مثال باهاش بزنیم که قابل درک باشه. مثلا ما میخوایم ببینیم که این خازن 9188 ما که واسه یه نند هست و لوکیشنش سمت سی پی یوه، اینجا میشه سی پی یو شما، این سمت، و اینجا یه دونه نند داری، این نند شما، و در کنار این نند شما مثلا 2 تا خازن کوچیک داری اینجا، اینا خب بیشتر از 2 تا، ولی ما با این 2 تا کار داریم. خب پس شد این 2 تا خازن این وسطی ها میشه اینا، یکیش این پایه است یکیش این پایه است. هم این 2 تا پایه رو اندازه بگیریم و ببینیم که این ولتاژی که میره واسه نند ما، این آیا این سالمه یا نه. یا میتونید دستگاهتون رو وصل کنید به برق در حالت روشن، اینو بذارید روی ولتاژ DC، مشکی رو وصل میکنید به گراوند، پایه به طور مثال 1 ما، اینو میذاریم روی پایه 1 و اینجا ولتاژش رو اندازه میگیریم اینجوری، اینو میذاری مشکی تو میذاری پراپ مشکی تو میذاری گراوند، قرمز تو وصل میکنی به این پایه که زده اینجا 1، اینو در حالت روشن ولتاژش رو میتونی اندازه بگیری. یا اگه میخوای ببینی شورت هست یا نه، میای روی این قسمت دیود تست. دیود تست هم عکسش رو روی تامنیل گذاشتم، همین یه دونه خطه با یه دونه مثلث فلش به یک سمت. روی دیود تست که میذاری، حالا مثلا این مولتیمتر من توی این حالت وسطش هم تست بوق، هم اوهم، هم دیود، هم خازن، آره، که بعدا توی این حالت که میذارم با این دکمه میتونم عوضش کنم برم روی حالتهای مختلف. حالا تست بوق میتونی انجام بدی واسه اینکه ببینی سالمه یا نه. به طور مثال من اینجا میام تست بوق میگیرم. حالا این سری وقتی که ولتاژ نیست، پراپ قرمز تو میذاری روی گراوند و با مشکی میبینی که اینجا بوق نمیزنه. وقتی که بوق نمیزنه یعنی همه چیز داره خوب پیش میره. گراوند الان بوق میزنه. اگه این خازن ما شورت شده بود، اینجا میذاشتی بوق میزد، اینجا هم میذاشتی بوق میزد. ولی تست بوق یه تست 100% درستی نیست. الان بهتون میگم چرا. مثلا ما میخوایم اینجا یه دونه سلف رو بیایم اندازه گیری کنیم، سلفیه که به سی پی یو میره دیگه. خب من اینجا میذارم قرمز، مشکی رو وصل میکنم، بوق میزنه، بوق میزنه، ولی این الان شورت نیست. چرا؟ چون که بستگی به رنج مولتیمتری که داری، توی از یه اندازه‌ای به بعد مولتیمترت بوق میزنه. حالا یه سری مسیرها هستن که اینا مقدارشون خیلی کمه و تو باید ببینی مثلا مولتیمتر توی از چه مقداری شروع میکنه به بوق زدن. وقتی مثلا این مشکل رو داری که شما زیر 50 صدم مولتیمترت بوق میزنه، یه مسیری که 25 صدمه رو میای اندازه میگیری توی تست بوق داری. ولی همینو من الان مولتیمتر رو میذارم روی دیود تست، این میشه دیود تست، همین پایه رو میام دوباره اندازه میگیرم. خب ببین الان به من چند میده. 12 صدم. این دستگاه سی پی یوش خراب نیست که مثلا بگه مشکل داره. این وقتی 12 میبینید 12 صدم. حالا این یکی پایش چیه؟ 13 صدم. این یکی مثلا قطعه چی؟ 12 صدم. این یکی چی؟ 24 صدم. چون مولتیمتر من از 50 به پایین، از 50 به پایین دیگه، آره، از 50 صدم به پایین بوق میزنه. واسه همین وقتی که میام این قطعات رو تست بوق میگیرم، اینا بوق میزنه. واسه همین بهترین حالت تست اینه که شما میذاری روی دیود تست
توی دیود تست پراپ قرمز تو میذاری گراوند، زمین. میتونی به یه تیکه آلومینیوم این روی مثلا بذاری جای این پیچ ها، اینجاها، اینا جایین که گراوند هستن دیگه. قرمز رو میذاری اونجا، با مشکی اندازه میگیری و اینجوری پیدا میکنی که الان این مسیریه که سالم. خب حالا همون داستان رو واسه این دوتا خازن کوچیکی هم که اینجا داریم همین اتفاق رو داریم. تست بوق که بوق نزد فهمیدیم، ولی مثلا مقدارش رو میخوایم بفهمیم روی حالت دیود تست میبینید 392. این اینه که واسه اینکه ببینیم مسیر شورت شده یا مسیر شورت نشده، مسیر بازه و این داستان که یه قطعه رو میبینی سالمه یا نه. اگرم بخوای خود قطعه رو تست کنی مقدارش رو، که اولا که رنج مناسبی رو با واسه مولتیمترت بذاری. مثلا اگه میخوای اوهمش رو به دست بیاری، یه سری مولتیمترها اتوماتیک سویچ میکنن روی اون مقدارهای مختلف، مثلا نوشته 10 100 1000. بعد ببینی حدوداً اوهم اون قطعه‌ای که داری میگیری اوهمش چقدره که مولتیمترت رو دقیق تنظیم کنی اگه اتوماتیک نیست. و اینکه معمولاً یک طرف یا کل قطعه رو میاری بیرون اندازه گیری میکنی، یا اینکه حداقل از یه پایه جداش میکنی اندازه میگیری که مقدار دقیقی بهت بده. چون که اگه خارج از مدار تست نکنی، مثلا بیای مثلا قطعت روی خود مدار هست تست کنی، یه مقداری کمتر از اون عدد واقعی به خاطر مسیرهای موازی که داری نشون میده. واسه همین حتما قطعت رو در بیار تست کن، یا حداقل از یه طرف خارجش کن، یه طرف مثلا یه پایه رو جدا کن، بعدن تست بگیر. ببین مثلا من الان میخوام اینو واسهتون تست بگیرم، زمین روی اوم. ببین مثلا من کیلو اوم، مگا اوم اتوماتیک سویچ میکنه. بعد میام توی همون حالت دوباره برمیگردم همون خازنی که داشتیم. الان شانس ما انتخابمون هم کوچیک‌ترین حالتش. خب میذاریم دوباره اینجا، یه ذره لود میکنه. حالا داره بهت میگه 4.4 کیلو اوم، 4.5. حالا همین اگه باز کنی عددش فرق میکنه. خب بیایم روی قطعه بزرگتر کار کنیم. این داره ذره سخت میشه. میریم اینجا مثلا روی خازن‌های بکلایتمون. این خازن‌های گنده که توی همه مکبوک ها هم هستن، اینا خازن‌های بکلایت هستن. اینا خب من برم اون طرف بورد. ببین اینجا نوشته خروجی S0 LCD بکلایت. این پای اینا همه موازی هم با هم وصلن. بعد یکیشون که خراب میشه مثلا بکلایت مکبوکت میره. این خیلی اتفاق میفته مثلا تو مکبوک ایرها، اینا یکیشون شورت میشه و بکلایت نداری. خب اینا مثلا بخوایم اندازه بگیریم الان، به طور مثال قرمز رو وصل میکنیم گراوند، مشکی. ببین عدد همینجوری میره بالا، مگا میره سویچ میکنه 1.6. حالا دیگه همینجوری بالا پایینه دیگه، چون روی مداره میبینی کم میشه زیاد میشه. ولی میای روی دیود تست میذاری اینجا 1.2. این میدونی که این قطعه الان دیگه سالم. خب اینم شد از این. پس اگر قرار نیست ولتاژ رو اندازه بگیری، دستگاه لازم نیست به برق باشه. معمولا زمانی که مثلا یه بردی هم واسط میاد که میخوای ای بی آبیش کنیم، بردیه که خاموشه، روشن نمیشه، برق شارژ نمیکنه، که اصلا دیگه اون میک سنس نمیکنه که تست بخوای ولتاژ ها رو اندازه بگیری. ولتاژ معمولا واسه اینکه نوسان داری، چه میدونم یه قطعه درست کار نمیکنه، بخوای ببینی که کجا افت ولتاژ داری. ولی دستگاه سالم روشنه. ولی توی این حالت که مثلا این دستگاه آب خورده و اصلا روشن نمیشه، شما میای مسیرات رو اینجوری توضیح میدی. بعدش هم همیشه یه قدم به قدمی داری دیگه. یعنی زمانی که مثلا دستگاه وای فایش کار نمیکنه میری روی یه مسیرا کار میکنی، زمانی که روشن نمیشه میری یه جایی رو نگاه میکنی، چک میکنی، زمانی که
شارژ نمیکنه میری روی یه قسمت دستگاه کار میکنی. این همیشه به اون بستگی داری که داری چی کار میکنی. توی تست دیود باید یه عددی ببینیم درست. اگه صفر بود شورت هست، معمولا صفر نیست. اگه شورت باشه تست دیود، مثلا این پایه‌ای که گراوند هست و بخوای تست کنی، یه مقدار خیلی کمی بهت میده. مثلا مولتیمتر من میزنه 5000 میبینی. آره مثلا این پایه‌ای که اینور گراونده، پایه دوم، و شورت بودنشو با 5000 میزنه. تست بوقش هم میشه بوق پایه دو گراوند، پایه اول بازه سالمه و هیچ بوقی هم نداری. حالا دوباره سلف همینه. این سلفیه، این مثلا یه سلفیه که مقدارش بالاتره. میبینی روی تست بوق نمیزنه، مثل سی پی یو نیست. معمولا مسیر جی پی یو سلف هایی که به جی پی یو سی پی یو میرن، اینا عددشون خیلی کمه، رو اونا نمیتونی تست بوق بگیری. ولی الان مثلا من روی اینجا مثلا یه دونه سلف داریم. این سلف یا سلف گنده L70C L70C میره واسه فاز 2 TBA. خب این یه سلفیه که الان با تست بوق میبینی بوق نمیزنه. روی دیود هم که میرم مقدارش از 50 صدم بیشتره که بوق نمیزنه. به طور مثال 487 میبینی. این پایه دومو دارم اندازه میگیرم. این هم شد. بستگی خیلی به مولتیمت داره. پس شد این که بدون برق که میخوای تست کنی قطعات تو، باتری رو جدا میکنی، کابل باتری رو جدا میکنی، شارژر رو نباید متصل باشه، میذاری این خازنه و قطعات کامل تخلیه بشن. چون زمانی که شما این دستگاه رو به برق وصل میکنی، برق رو که جدا میکنی، تا چند لحظه بعدم تست بوق یا تست دیود میگیری از همین قطعات سالم، به تو صفر نشون میده، یعنی بوق میزنه. بعد چند لحظه که کاملا خازنا خالی میشن، اون موقع عدد درست رو بهت نشون میده. این هم یه نکته که حواست باشه. خب پس شد این هم هست. بعدش اینو توضیح دادیم که نزدیک به صفر باشه بوق داری، حواست باید به این نکته باشه. و آستانه مقاومت مولتیمتر نوشته بودم که 30 تا 50 اوم بوق میزنه. بعد آره همیشه هم عدد رو دقت کنید. به تست بوق نباید اکتفا کنی، همیشه باید چک کنی. به طور همون مثالی که واسهتون با سی پیو زدم، 13 صدم بود دیگه، 13 صدم یا 13 هزارم که بوق میزد. این دیگه به مولتیمتر. نکته بعدی اینه که این فکر یه ذره گیج کننده است، شاید هم به درتون نخوره، ولی بیشتر حالا همینجوری نکته‌ای واسهتون میگم که تست دیود و حالت اوم چه داستانی دارن که بهتره که دیود تست انجام بدین واسه قطعات، نه یا این دونه دونه اوم اندازه بگیرین. چون که ببین وقتی که یه دیوده واسه اینکه میخواد جریان رو هدایت کنه به یه ولتاژ اولیه‌ای نیازه که بهش میگن ولتاژ زانو، کنی ولتاژ. و مثلا برای دیودهای سیلیکونی فکر میکنم 7 ولته. خب ولتاژی که مولتیمت در حالت اوم اعمال میکنه برای غلبه کردن به این داستان کافی نیست. واسه همین در نهایت اون مقداری که به تو میده، چون زمانی که شما از پراپای قرمز مشکید استفاده میکنی تست میگیری، داری یه جریانی میدی، یه چیزی برمیگرده بهت که اون عددی میشه که اینجا نمایش میده دیگه. واسه همین اینا 9 ولت برق میگیرن.
یعنی 9 ولت باتری میذاری توشون. اینجوری نیست که فقط عدد رو بخونه، داره یه مقداری رو میده به اون قطعه و یه جوابی که ازش میگیره رو روی دیسپلی به تو نشون میده. آره، و اون مقداری که بهت نشون میده توی حالت اوم گیج کننده است. حالا تو اصلا قطعه رو در بیاری، اندازه بگیری بیرون، با یه قطعه دیگه مقایسه کنی، روی برد دیگه مقایسه کنی، ببینی آقا اینا همش بالا پایین بودنش درسته و دوباره قطعه رو جا بزنی. ولی توی حالت دیود تست این داستانا رو دیگه نداری، رو خیلی راحت می قرمز رو میذاری روی گراوند، مشکی رو وصل میکنی، دیود تست تو میخونی، عدد رو میفهمی سالمه یا نه. و مثلا اصلا یه سری بورد ویو ها هستن که خود دیود ولیو ها رو روی هر پایه کنارشون نوشته. مثلا روی آیفون، بورد آیفون ها هر پایه مثلا نوشته 0.345 0.749 0. مثلا 800 و فلان دیود ولیو داری. تمام اونا رو میتونی دونه دونه چک کنی، خیلی سریع مشکل رو پیدا کنی. تست بایاس مستقیم داریم و تست بایاس معکوس داریم که شما پراپ قرمز تو مثلا میخوای اندازه گیری کنی واسه دیود تست، در حالتی که مولتیمت یه جریان ثابت و کوچیک توی همین روش استفاده از دیود که بهت گفتم، مولتیمت میاد یه جریان ثابت و کوچیک رو از اون دیودت رد میکنه و افت ولتاژ رو میاد اندازه گیری میکنه و به تو نشون میده. یعنی چی؟ یعنی که شما یه مثلا پراپ قرمز تو به آنود وصل میکنی، مشکیت هم وصل میکنی به کاتود، بعد مثلا همون دیود سیلیکونی که حالا مثال زدیم میاد به تو مثلا میزنه 0.5 ولت یا 0.8 ولت. بعد زمانی که اینو معکوس میکنی، یعنی قرمز رو به جای آنود وصل میکنی به کاتود و مشکیتو به جای کاتود وصل میکنی به آنود، میاد OL نشون میده، اوپن لاین نشون میده، که توی این حالت میفهمی که مدار بازه. این هم میشه یه تست دیگه. ولی میگم بیشترین حالتش اینه که همین تست دیودی که گراند رو وصل میکنی، پایه مشکیت و پایه ها تو اینجوری میتونی اندازه گیری کنی. گیج نشین زیاد. دارم سعی میکنم دیگه تا اونجایی که میشه خیلی قابل فهم توضیح. خب پس شد چی؟ بیایم یه دونه یه حالت کلی تا اینجا هر چیزی گفتیم و یه خلاصه برداری کنیم. اینی که اول شما میای قطعت رو شناسایی میکنی، میخوای اول تصمیم بگیری روی پاور دستگاه داری کار میکنی، روی حافظه داری کار میکنی، روی چه میدونم دوربین سلفی داری کار میکنی، بکلایت. بعد اول به هر دستگاهی بالاخره یه مشکلی داره دیگه. اول میای شناسایی میکنی که آقا این قطعه کجاه، با بورد ویو قطعت رو پیدا میکنی، بعد سناریو تو میچینی که خب این ولتاژ ها داره وارد میشه، اینا خروجیه، این قطعه مثلا داره داغ میشه، این قطعه اصلا هیچ جریانی بهش نمیرسه، هیچ ولتاژی نداریم، اصلا ترکیده چیپ، خازن چیپ مثلا از همون اول میبینی نابود شده. اینجوری پیدا میکنی حدودی با همین بورد ویو که کجا باید دنبال چی بگردی. بعد که اینو پیدا کردی، اینکه در بورد ویو کجا کار داری، دنبال اون چیزی که میگری کجای این بوردته، قسمت بعد اینه که شما میای مسیرهای اصلی اون قطعه رو، حالا مثلا به طور مثال سناریوی این که یه لپتاپی روشن نمیشه اینه که یکی از مسیرهای اصلی شورت، دو اون مسیری که شورت هست به طور مثال یا نه مثلا دستگاه روشن نمیشه، مسیر اصلی شورته، بله خیر، بله خب پیداش میکنی که کجا شورته. مسیرهای اصلی مثلا میشه PP Bus G3H یا AON یا PP BAT که میره واسه باتری. مسیرهای اصلی که هر بوردی هم داره دیگه، ولی مکبوک ها معمولا G3H، بعد S0 S2 S3 S4 بعضی S5 دارن، لایه هایی که یه لپتاپ روشن میشه. کلی یه درک باید کنی که داری دنبال چی میگردی، بعد
کجاه. بعد از اینکه پیداش کردی سیگنال نیما رو نگاه میکنی، متوجه میشی که چه چیزی رو میخوای و کجاها آسیب دیده. بعد از اینکه سیگنال نیم تو پیدا کردی، قطعه خراب تو پیدا کردی یا میخوای ببینی قطعه خراب هست یا نه، میای قطعاتت رو، مقدار و اندازه هاشو میری روی شماتیکت نگاه میکنی. این مثلا میشه PPDC این، یعنی ولتاژ ورودی G3H شارژر. به طور مثال از روی این اسما هم میتونی متوجه شی که اینجا مثلا C70C میای اینجا میبینی C70C ما که میشه این قطعه، کدوم پایه یکش با کجاها در ارتباط، پایه دو چطور و کل این مسیر به کجا ارتباط داره. زوم کنم عقب. خب این مثلا میشه کل این داستانی که چه مسیرهای مرتبط میشه با همین DC این G3H، که بعد مثلا میبینی این پایش اینجا، خود این پایه های یکی که موازیان اومده به این قسمت متصل شده، اینا خودش پایه 1 2 3 13 اومده اینجا به یه دونه Q70C یا ماسفت. این ماسفت رو مثلا دوبار میزنی روش، میای اینجا میبینی این ماسفت رو اینجا بهت نشون میده 70C. اینجا شما اول دنبال این گشتی، فهمیدی مثلا این خرابه، PDF رو سرچ کردی انداختت اینجا، بعد 7033 تو که اینجا پیدا کردی، میای میبینی که این پایه یک ما که موازیه خودش اومده اینجا به این ماسفت ربط داره. اینجا هم میبینی که پایه یک این خودش اومده به پایه 3 مستقیم وصله، به پایه 2 وصله، به پایه 13 و 1 2 3 13. اینجا هم میبینی 1 2 3 13. میبینی ارتباط اینجوری به دست میاد که خود اینا مثلا میگه کدوم ورش گراونده، کدوم ورش به جای دیگه وصله. بعد همه اینا وصل میشه به U7000. U7000 چیه؟ IC که چیپی که یه سری ورودی های اصلی داره، همون 3.3 ولت اصلی، GH، SM باس و یه سری خروجی ها هم داره. یعنی این خارج میشه، اینا رو میده به SMC شارژر، SMC AUX، شارژر امون، دیمون، میره به R7090. این همونیه که مثلا میفهمی یه چیپ خرابه یا نه دیگه، که تو مثلا یه ورودی داری، ببین از این پایه ها وارد میشه ولی خروجی نداری، بعد میفهمی خب خود این چیپ داره بلاک میکنه دیگه. بعدش هم که رسیدی به این چیپ که نهایتا مثلا دستگاه مشکل شارژ که داره، میای این قسمت دیگه، چون این ورودی ولتاژ شارژه که رسیدی مثلا اینجا بوق زد، فهمیدی که وصلی به این ماسفت رو میفهمی سالمه، ادامه میدی مسیر رو، میرسی به U7000. U7000 میشه چی؟ میشه چیپ شارژت. میرسی به این که خب اینجا پایه 10 متصل به این، پس پایه 10 احتمالاً خرابیش به دلیل اینکه یا خراب شده یا مثلا لحیمش چسبیده به این، شورت شده مسیر. چیپو در میاری، ریبال میکنی، دوباره میذاری، میبینی مسیر باز شد یا نه، یا چیپو در میاری، دونه دونه این پایه ها رو اندازه میگیری، میبینی کدومی که این پایه ها خرابه. بعد که پیداش کردی میزنی روش، دوباره میری مسیر بعدی تو پیدا کنی. این میشه همین روندی که میگم اولش باید درک کنی منطق این مدار و این چجوری کار میکنه که اصلا ببین دنبال چی داری میگردی. این چیپ U7000 هم که مثلا رسیدیم بهش پیدا کردیم، میشه پشت برد این قطعه، این قطعه پشت برد میبینی سیاه شده اینجا، این چیپ هست. به دلیل آب خوردگی که داره میبینی خازن ها اینجا سیاه شدن اینجا. الان مثلا من اینو بردارم، اصلا برش داریم ببینیم داستانش چی. یه دقیقه ها، ضرر نداره.
آها بعد مثلا یه چیز دیگه هم توی همین مهین بهتون بگم، این چیپ ها همشون نقطه اولیه دارن، یعنی معمولا یه دونه نقطه روشونه، اون نقطه میشه محل پایه یک. یعنی اگه یه دونه نقطه، حالا این چیپ یه ذره کثیفه اینجوری معلوم نیست، بذار من تمیزش کنم. ببین این نقطه میشه اینجا، این نقطهشه، این میشه پایه یک. یعنی الان این نقشه رو که ما داریم اینجوری نگاه میکنیم این برعکسه، اینجوری بچرخونمش که میشه اینجا، میبینی که پایه یکت هم همین پایینه، این آشش. الان یه ذره فلاکس بزنم و این یه دقیقه بیارم بیرون. این فاصله اگه سوالی هست بنویسید، اگه نه که ادامه. خب اینم شد از این چیپ رو در آوردیم. اینجا یه ذره کثیفه به خاطر اون آبخوردگی که داره، میبینی این واسه این دستگاه یه دلیلش اگه خود چیپ خراب نباشه اینکه شارژ نمیکنه. این بعد اینجا این پایه که مثلا داشتیم راجبش حرف میزدیم که پایه 10 بود واسه شارژ، میشه این پایه. که این پایه رو میخوای اندازه بگیری، هم میتونی از اینجا اندازه بگیری در کنارش، اینکه به اینجا متصله به این خازن، یا اینکه خود پایت رو میتونی اندازه بگیری. خود پایت هم دوباره میذاری دیود تست، پراپ قرمز تو وصل میکنی گراوند، پراپ مشکی تو میزنی به این پایه شماره 10. چه مقداری داره نشون میده؟ 563. پس این پایه سالمه. این هم شد این کار. خب بذار ببینیم توی ولتاژ گیری. این چرا کامنت ها چت فیلتر شد؟ آل مسیجز. توی ولتاژ گیری از برد آیا مجازیم هر جایی رو ولتاژ گیری کنیم؟ اینو میپرسم چون چت جی پی تی میگفت مثلا نزدیک چیپ ها رو ولتاژ نگیر که خطرناکه. روی ای پی یو به نظرم چت جی پی تی میگفت. آها، ولتاژ نمیگیرن، این همونی که توضیح دادم. مثلا این سلفی که به سی پی یو یا جی پی یو میره، اینا دیود تستشون خیلی پایینه. مثل همین بوق، تست بوق نمیتونی بگیری، ولی ولتاژ اگه میخوای بگیری واسه مثلا همون سلف باید ببینی که داری روی چه مسیری کار میکنی دیگه. معمولا مسیری که ولتاژش خیلی ضعیفه رو که ولتاژ تزریق نمیکنی، منظورت اینه؟ پی دی اف سرچ میکنیم ببینیم که این چه مسیریه دیگه. ببین مثلا ما میایم میرسیم به این 31160. آها این سلف نیست، ببخشید. میایم میرسیم به این سلف، اینجا داره میگه که اینجا 0.0019 اوهمه، میبینی اینجا. ولی داره میگه که به تو چه ولتاژی داره، بستگی داره به اینکه کجا رو داری اندازه میگیری. ببین مثلا اینجا یه مسیر 5 ولت که از یه رزیستر رد میشه، میاد وارد میشه به پایه 3 یو، به پایه 3 یو 7410 و اینجا واسه بوت و سویچ و اینا خارج میشه. ولتاژ های هر مسیرم روش نوشته. نه ولتاژ رو نباید اندازه بگیری، متوجه نمیشم. این چیزو که گفتی زیاد
متوجه نشد. خب این شد تا اینجای کار. کف کردم حرف زدم. 1 ساعت و 17 دقیقه. خب پس این شد این که چجوری رسیدیم به این قطعه. این قطعه هم که در آوردیم و فهمیدیم چه خبره که باید تمیز شیم. و آها، سناریوی این که مثلا روشن نمیشه و اینا رو هم بهتون گفتم که اصلا باید بری دنبال چی بگری، چون مثلا میگم اول باید درک کنی که داری چی کار میکنی. کلا دستگاه روشن نمیشه، میری سمت ولتاژهای اصلی، مسیرهای اصلی، G3H. اگه شورت شده مثلا مسیرهای برق اصلی مثل G3H و 3.3 ولت، 5 ولت، 12 ولت، 20 ولت، اینا رو میتونی راحت تزریق ولتاژ کنی. و همیشه هم حواست باشه که مستقیما مثلا اون مسیری که داری کار میکنی مستقیم به سی پی یو متصل نباشه، چون اونجوری نمیتونی تزریق ولتاژ زیاد انجام بدی. یعنی اصلا معمولا تزریق ولتاژ رو اینجور جاها انجام نمیدن. روی نند مثلا تا حواست باشه. بعد مثلا مکبوک های مشکلی که دارن، مشکل برق که پیدا میکنن، ولتاژ اشتباهی زیاد میفرستن واسه نند، واسه چیپ حافظه رو میسوزونن. یه همچین حالتهایی هم داره. واسه همین حواستون باید به تزریق ولتاژ باشه. و اینکه گفتی نمیشه چیپ ها رو ولتاژ بگیری، هم اینو متوجه نشدم. سوال تو اگه یه جور دیگه بنویسی شاید بفهم چی میگی. هر چیزی که ولتاژ داره میشه ولتاژش رو اندازه گرفت دیگه. شاید من نمیفهمم چی میگی. باید حواستون موقع اتصال این پراپا باشه دیگه. این مهمه که اتصالی کوتاه درست نکنی، ESD باشه کاری که داری انجام میدی، پد آنتی استاتیک استفاده کن. اینجور چیزها رو تو این جزئیات، مخصوصا مکبوک های سری M که دیگه خیلی باید حواست باشه. ولی مکبوک که روشن نمیشه معمولا میخوای ولتاژ بگیری، اگه اصلا بیای اینجوری در نظر بگیریم که مسیرهای اصلی تو، شارژ تو، چیپ شارژ تو، چیپ یو اس بی کنترل، وقتی میبینی همه چیز سالمه، خب تهش میرسی به این که دیگه بدترین حالتش سی پی یو رفته دیگه، که دستگاه روشن نمیشه. که دیگه اونم با تزریق ولتاژ لازم نیست پیداش کنی. تو میای مسیرهای برق تو پیدا میکنی، وقتی همش سالم بود مشکلی نداشت، دیگه میدونی که مشکل خب پیچیده تر از این حرفا. اینم از این نکته. همیشه هم سناریو همینجوری که بهتون میگم واسه خودتون بچینید. اینکه مثلا دستگاه روشن نمیشه، میای میگیم توی مسیر اصلی تغذیه اتصال کوتاه وجود داره یا نداره. بله، خب میری تزریق ولتاژ میکنی واسه مسیرهای برق اصلی، قطعه داغ میشه، میفهمی خرابه. خیر، مسیر شورت نیست. سناریوی بعدی اینه که خب خود ورودی خروجی چیپ مثلا پاور منیجمنت تو می بررسی میکنی که ورودی های ولتاژ چقدره و آیا همونقدر خروجیات هم درسته یا نه. اگه ورودی داری خروجی نداری، خب میفهمی خود چیپت خرابه دیگه. اینم میشه نکته بعدی. و همیشه هم معمولا تا اکثر دستگاه ها این هم چیپ تغذیه رو دارن. حالا ما بیشتر داریم مثال همین روشن نشدن رو میذاریم دیگه. حالا قطعات دیگر رو باید بریم روشون کار کنیم. مسیر اصلی، این اتوبان اصلی برق توی تقریبا اکثر دستگاه ها هست با اسمای مختلف. مکبوک ها میشن همون G3H یا AON. یه مسیر VDD داریم روی آیفون ها، فکر میکنم VDD مین بود، آره، برق مین اصلی. روی کنسولای بازی ما همین داستان رو داریم. یه مسیر برق اصلی داریم، یه چیپ آیسی تغذیه داریم، ورودی داره، خروجی هایی که میفرسته واسه قطعات. این توی همه معمولا کار میکنه. این هم هست. در حالت کلی هم بهتون بگم اینی که شما یه دانشی دارین
بعد مهارت بیابی دارین، بعدش هم منطق درک دارین و اینکه کلا یه برد الکترونیک چجوری کار میکنه. این ستا رو در حالت در کنار هم دیگه بتونید تقویت کنید، تمرین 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 تمرین، اون وقت واسهتون دیگه فرقی نمیکنه حالا برد یه دونه مکبوک جلوته، برد یه دونه آیفون جلوته، برد پلی استیشن جلوته، برد کامپیوتر تسلا مثلا جلوته. اینش دیگه فقط ولتاژ ها کم و زیاد میشن، نقشه ها همون نقشه ها، دیتا رو از نقشه ها میگیری، مقدارات و اندازات رو پیدا میکنی، مسیرها رو در میاری و دیگه هر بردی بذارن جلوت میتونی تعمیر کنی. چیز زیاد پیچیده ای نیست. خیلی خیلی به این ربط داره که چقدر علاقه داری، چقدر صبر و حوصله‌ت زیاده. و علاقه و صبر و حوصله رو گفتم، پشت کارم هست. اینم از این نکته. اگه صحبت، نکته، هر چیزی هست به هم بگین لطفا. و اینکه آموزش بعدی رو واسهتون چی بذارن. چت جی پی تی اشتباه میگفت شاید. من فکر میکنم منظورش تزریق ولتاژ بوده نه اندازه گیری ولتاژ. چون آره مسیرهای دیتا نمیتونی ولتاژ تزریق کنی، خطرناک. یعنی میتونی تزریق کنی ولی خب بیفایده است. مسیری که مثلا 8 دهم ولته بخوای بهش نیم ولت بدی، خب اون اصلا جریان کشی نداره که حالا بخوای با حرارت پیداش کنی. پاورهای سویچینگ و پاورهای کامپیوتر هم انجام میدم. معمولا پاورها رو من کلا وقت واسه شون نمیذارم، به دلیل اینکه قطعه خیلی سخت گیر میاد، قطعه با کیفیت، و راستشو بخوای ارزش نداره. حالا نمیدونم توی ایران شاید داستانش فرق میکنه، ولی واسه من اینجا اون تایمی که بخوام بذارم یه پاور رو تعمیر کنم، یه هزینه بابتش بگیرم، میشه نوشو با یه دونه گارانتی مثلا 2 ساله خرید. مثلا همین یه ذره بستگی به پاورش هم داره دیگه. ولی خب برد و اینا دیگه داستانش همینه. آره، بیشتر اینی که نقشه ها در دسترس باشن، اندازه گیری، قطعه رو جایگزین کنی و خلاص. ولی همیشه به این بستگی داری که مثلا میارزه اون کاری که میخوای انجام بدی یا نه. مثلا یه وقت از یه برد مثلا مکبوک داری 2009، ارزش مالی برد 100 یورو 50 یورو، ولی دیتای توش مشتری مثلا حاضر 1000 یورو هم هزینه کنه که فقط دیتا در بیاد. حالا اون بستگی هم به مدلش هم داره. یه سریا که هاردایی دارن که راحت میتونی درشون بیاری ریکاوری کنی، ولی یه سری هاردهایی که قفل شدن با سی پی یو، یه چیپ های حافظه‌ای که با سی پی یو قفل شده، نمیتونی اینا دیتاشو به این راحتی بخونی، مجبوری اون برد رو کامل تعمیر کنی در حدی که روشن بشه بتونی بکاپ بگیری. ارزش رو همیشه خود قطعه، قدیمی جدید بودنش و مشتری مشخص میکنه که تو باید وقت بذاری چند روز یا چند ساعت کار کنی روی قطعه، روی دستگاه یا خیر. همیشه اینجوریه. این از این نکته. و حتما واسه بنویسید که آموزش بعدی چی باشه. حالا شاید هفته دیگه بتونم ضبط کنم یا شاید طولانی تر. بازم بهتون میگم کانال رو حتما سابسکرایب کنید، زنگوله بزنید، لایک کنید. حتما همین الان لایک کن دیگه چه کاریه؟ چرا لایک نمی کنی؟ و آره بنویسید که آموزشی بعدی رو چی واسهتون درست کنم، چی بسازم. و اگر دستگاه داشته باشم، الان مثلا امروز یه دونه پلی استیشن بود داشتم، مشکل صفحه سبز داره، ولی خب دیگه اینقدر پلی استیشن درست کردیم دیگه گفتم یه ذره متفاوت تر باشه. اینم از این. من بیشتر کنسول بازی علاقه‌مندم. ممنون. کنسول بازی زیاد هست روی کانال. فکر کنم چند هفته گذشته فقط کنسول تعمیر کردیم. ویدیوهای مختلف هست، اونا رو حتما نگاه کن.
مشکلات مختلف، پورت HDMI و چیپ و همه این چیزا. یا مثلا همین مثال دیگه این که بخوام بزنم واسهتون، همین کنسولای بازی، مثلا یه پلی استیشنی که میخوای بخری قیمتش 300 یوروه، بعد حالا مثلا یه قطعش خرابه که هزینه تعمیرش میشه مثلا 200. بعد مشتری اینجوریه که خب من 200 یورو اینو تعمیر کنم 100 تا میذارم روش، یه دونه جدید میخرم، گارانتی هم داره، مدلش هم جدیدتر. این یه حالتش. حالت دومش اینه که یه نفری یه دونه مکبوک داره، آب ریخته روش مثلا، روشن نمیشه، مکبوک رو تازه خریده 2000 یوروه، با 500 یورو درست میشه، اگه بخواد دوباره بخره 2000 یورو. خب پس این ترجیحش اینه که تعمیر شه تا اینکه یکی بخره. اینم هست. بعدش هم اگه میخواین کار کنید، مشتری داشته باشین، مشتری مدار باشین، همیشه باید خودتو بذاری جای اون آدم و هیچ چیزی رو به زور نباید. تو وظیفت اینه که آپشن های مختلفی که اون مشتری داره در مقابل شما رو میذاری جلوش، میگه حالا انتخاب کن. تو پاچه نکنید. تو پاچه که نکنید همیشه بیزینس تمیزی دارین. حالا دو جا هم ضرر کنید بهتره این که صورت مشتری رو بیاری پایین واسه حالا یه پول کمتر بیشتر. کارتون که تمیز باشه همه چیز درست میشه. میگم علاقه مهمه. اگه مثلا به این فکر میکنی که من وارد این کار بشم پولدار بشم، که کلا در اشتباهی، اصلا کلا داری راه اشتباه میای. اگه هدفت پوله با بری یه کارهای دیگه ای بکنی. اینقدر کارهای راحت تری هست واسه پول در آوردن. این خیلی مهمه. این بیشتر علاقه است. یعنی مثلا یه کسی که میره برنامه نویس میشه واسه پولدار شدن و یه کسی برنامه نویس میشه مثلا یهویی چه میدونم یکی از خفن ترین اپ های دنیا رو میسازه، این دوتا با هم فرق دارن. تو از اول بخوای فوکوس تو بذاری روی پول، این مغزت جواب نمیده. همیشه خودتو آپدیت نگه داری، همیشه دیتای جدید داشته باشی، همیشه دستگاه جدید بگیری، کارتو پیشرفته کنی. میگه فقط به این هستی که کمترین هزینه رو بکنم، بیشترین درآمد رو داشته باشه. اون دیگه مثلا دلالی کنی به نظرم خیلی درآمدش بیشتره تا اینکه بشینی حالا 400 پای مایکروسکوپ برد تعمیر کنی. این هم نکته بعدیش. پس اگه میخوای پولدار بشی صرفا راه و اشتباه نرو. راش این نیست. راه های پول در آوردن خیلی زیادتر و آسان‌تر هست. خب نکته دیگه، برنامه شماتیکی که الان داری استفاده میکنی اسمش چیه؟ نقشه ها رو از کجا پیدا میکنی؟ نقشه ها رو خیلی هاشو میتونی توی اینترنت پیدا کنی. برنامه شماتیکی که من الان نشونت دارم میدم اوپن بورد ویو هست، ولی این فقط یه اجرا کننده یه نقشه است. یعنی فقط نقشه رو واسه لود میکنه. تو باید نقشه رو داشته باشی. نقشه ها رو هم بورد ویو بزن، فایل های BRD دانلود کن دیگه. مثلا واسه لپتاپ ها راحت تر پیدا میشه، واسه کنسول های بازی اصلا پیدا نمیشه، واسه گوشی ها پولیه. ولی یه سری نقشه ها هستن که شما یه دونه اپ رو میگیری، ماهیانه یه هزینه پرداخت میکنی که مثلا ZXW یکیشه، XZZ یکیشه، چه میدونم اینا بزرگاشونن دیگه، که قشنگ لیست دستگاه مختلف رو نشون میده. میزنی روش، شماتیک و بورد ویو با هم واسط باز میشه. اونا پولی هاشن. ولی اینا ورژن اوپن سورس مجانیه که در صورتی که شما خود BRD فایل و PDF رو داشته باشی. نقشه هم نمیتونم بهت الان واقعیت توی لایو یوتیوب بگم دارم از کجا میگیرم اینا رو، ولی خب اونایی هم که خریدنیه که خریدنیه دیگه. اینا دیگه باید یه سری ارتباطات داشته باشی. شوخی میکنم. همون اپ ها رو اگه دانلود کنی ماهیانه یه هزینه داره پرداخت میکنی. اگر خارج از کشور هستی فکر کنم ماهی 3-4 دلار هم هست، زیادم گرون نیست. بعد لیست اکثر دستگاه ها رو داری. اگه میخوای سویچ کنی روی
گوشی میتونی همون ZXW رو انتخاب کنی. اگه میخوای روی کامپیوتر اینا کار کنی XZZ، که XZZ خیلی بزرگه، یه کمپانی خیلی بزرگن که حتی نقشه های پهباد و چه میدونم کنسول و همه چیا رو میتونی VIP روش داشته باشی. ولی خب مثلا کنسولاش میشه ماهی $50 $40. XZZ جان اگه این ویدیو رو میبینی یا اسپانسر شو، به ما نقشهاتو مجانی بده که ما هم واسه تبلیغ کنیم. خب این هم از این. نکته دیگری فکر نمی کنم باشه، بازم میگم حتما لایک، کامنت، سابسکرایب. آموزشی که میخوای حتما بنویسید که بدونم برم سمت چی، که این فصل رو کامل کنم. این فصل هم آموزشش بک‌گراندهاش رنگ بنفش‌طور ایندیگوه که با همین پلیلیست سیو میشه و همش یه شکله که میتونید پلیلیستی اینجوری پشت سر هم ببینید. تا یه روزی ببندیمش بریم سر آموزش بعدی و هدف اینه که همه چیز تا اونجایی که میشه به زبان ساده باشه. یعنی من بخوام تمام این دیتاهایی که اینجا واسه شما هست و بشینم دونه دونه تحلیل و بررسی و توضیح بدم، بعدا شما ویدیو رو میبندی دیگه میگی بابا این چی داره ژاپنی حرف میزنه ولش. ولی زمانی که این علاقه ایجاد بشه بری دنبالش، همه اینا رو خیلی راحت میتونی بفهمی که چی و به چه دردی میخوره. بله دیگه نکته دیگه هم نیست. فکر نمی کنم چیزی از قلم انداخته باشم. همین، پس همینجا دیگه این ویدیو رو به پایان میرسونیم. دمتون گرم وقت میذارید میبینید. بریم بعدا آنالیتیکس های کانال رو چک کنیم. مهندس به خاطر یه خاطره از تعمیرات برامون بگو. خاطره چه میدونم، همش هر روز خاطره است دیگه. چیز خاصی الان یادم نمیاد. خاطره که زیاد اتفاق میفته اینه که مثلا مشتری میاد دستگاهشو میاره میگه هر چقدر میشه من هزینه میکنم عکسای مهمم توی این دستگاه، تو رو خدا. بعد زنگ میزنی بهش قیمت رو میگی نه اینجوری نمیارزه ولش کن. این خاطره یه که همیشه داره اتفاق میفته. آره خب اینم از این. بعدش هم هزینه اینه که ممنونم، عالی بود، شب بخیر. شبتون بخیر. یه چیز جالب دیگه هم که بهتون بگم اینه که همیشه به اشتباه، یعنی ماها خودمونم همینیم دیگه، حالا میری پیش مثلا تعمیرکار دوچرخه قیمت بهت میده واسه گرونه، چه میدونم تعمیرگار ماشین، ولی خب به این فکر نمیکنن که مثلا خب ایده هم ندارن دیگه. شما اگه مثلا دستگاهتو میبری واسه تعمیر، مثلا بهت یه هزینه اعلام میکنه، یه قطعش خرابه، یا مثلا اون قطعه رو تو باید بیای حالا با هزار بدبختی بخری، سالم باشه، بذاری بشه، درش بیاری، 4 ساعت 5 ساعت 6 ساعت وقت تو میذاری. پس مثلا همیشه اینجوریه که خیلی گرونه واسه بعضی مشتریات اینه که مثلا بهش آچار و اینا رو بدی، بشونیش پشت میز، بگی خب بیا اینو خودت تعمیر کن، درست شد من پولشو بهت میدم، بگو چقدر میخواد. بعد یا مثلا ویدیو که میبینن توی یوتیوب مثلا هستش که واسه توی 5 دقیقه مثلا یه ویدیو نشون میده که خب این پورت HDMI عوض شد، ولی خب دیگه هیچ چیز دیگه تو اون ویدیو معلوم نیست دیگه. اگه پورت رو میذاری پایه میچسبه به هم جدا میکنی، یا پایه رو، یا مثلا پورت رو برمیداری پایه ها کنده شده باید سیم کشی کنی، اینا رو هیچ کدوم رو نمیبینن. فقط همون رو میبینن که خب
تصویر ندارم، این پورته این پشت چند، بعد قیمت رو که میگی نه این یه ذره اینقدر، میگی بابا سایزش نیست که. آره این هم اینجوریه آخه. با توی همه کارا هم همینه. شما مثلا لاستیک تو میخوای پنچرگیری کنی، یکی یه قیمتی بهت میده، یکی یه قیمت بالاتری میده، یکی کمتر حساب میکنه. این دیگه دکتر هم شما میری، هر کسی به نسبت اون تجربه و میزان درصد کم خطایی که داره بهت قیمت میده دیگه. همیشه تو فقط قیمت تو اعلام میکنی دیگه، حالا مشتری باید خودش تصمیم بگیره پیش کدوم یکی از اینا میخواد کارشو بکنه. و کار دست هم همیشه تجربه است. هرچی تجربه بالاتره، تعداد دستگاه زیادتره، مشکلات و دردسرا بیشتره، هزینه بالاتره. چون که توی من دستگاه شما رو دارم اینجا، اینقدر دیتای مهم داری تعمیر میکنم، استرسش خیلی زیاده، چون که با کوچکترین خطایی همه چیز واسه همیشه از بین میره و این استرس زیادی داره و ریسک خیلی بالایی داره، مخصوصا یه دستگاهی که آب خورده. واسه همین هزینهش طبیعتا بالاتر از تعویض مثلا باتری آیفونه. ایناش هم هست. این هست. از کجا اومدیم رسیدیم به کجا. این تهیشو فکر کنم کات کنم تو آموزش نظر. همین. دمتون گرم، شبتون بخیر، هفته خوبی رو آغاز کنید، به همه چیزای خوبی که آرزوشو دارین، لیاقتشو دارین برسین، تن سالم و شبتون بخیر. تا هفته دیگه واسه هم حتما بنویسین که بریم کدوم سمتی آموزش ها رو. تا بعد.